حضرت جابر میگویند که این رجلا، یک مرد باید در اون مرد عصر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بودن. مردم آمدن بیعت کردن با پیغمبر خدا در تحت شجره، در تحت درختی که با پیغمبر خدا صحابه بیعت کردن. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمود کدام کسی که قسم به غیر خدا بخورد او غیر اسلام کاذبن، او همون کاذبش به منزله قتل خودش است. من ذبح نفسه بشیء عذب به یوم القیامه، رواه ابو داود و رواه البخاری. کسی در دنیا پیغمبر خدا در همه حالت بیعت که مردم بیعت رضوان کردن، به خدمت پیغمبر مال جان را فدا در اطاعت او عهد و پیمان نمودن، پیغمبر خدا فرمود کدام کسی که از شما به چی چیزی به کدام گونه خود را بکشد او بداند یقین که عذاب او در روز قیامت به همون چیز خواهد بود، به همون چیز خواهد بود. برای همین میگویند هر یک انسان بداند، میگویند در یک حالتی بودن که پیغمبر خدا حیات بود، در یک صف قتال مؤمنان با مشرکان در مقاتله و در جهاد بودند. فقتلوا، بسیار کشیش جنگ بین مسلمانان و غیر مسلمانان رفت. میگویند فلما مال رسول الله الی عسکری، پیغمبر خدا عسکرها را گو بگرده، آن مشرکان هم به سوی عسکرشان گذشتند. یک مرد نظر کردند، مردم دیدن رجلا لا یدعو لهم شاذ ولا فاذ الا اتبعها یضربها بسیفه. یک مرد، کدام مرد از مشرکین در یک گوشه مانده باشه همو را پیش کرد و میکشت با کارچش، با شمشیرش. وقتی که چنین بود فقالوا ما اجزع منا اليوم احدكم ما اجزع من فلانی، امروز هیچ کسی در میان ما مثل فلانی ثواب بسیار نگرفت که همه قرارن او در جهاد دوام دارد. پیغمبر خدا چی گفت؟ اما انه من اهل النار، او دوزخیه. گفت انا شما گوش کنید، پیغمبر خدا گفت او دوزخیه. همه صحابه حیران شدن که ما قراریم او در جهاد جان در کف او چخیل دوزخی باشه، همه ما را کشتن. این سخن پیغمبر، ایدهان پیغمبر، او از خواهش خودش نمیگه، بیهوده گم نمیزند. میگوین فقالو، پس گفتن اینا من اهل الجنه این کان هذا من اهل النار، اگر این دوزخی باشه کدوم ما دیگر جنتیه مکن. گفتن برای همه جهاد مانده شدن، یردار شدن، این آلی هم دوام داره خودش تنها از دنبه مشرکین. اکو اهل جنتی این نباشه کیای دیگه اهل جنتی؟ این گپ در زبان و دل مردم وقتی که گذشت، میگوین فقال رجل من القوم انا صاحبه ابدا، یک مرد از این گفتار پیغمبر خفه شد، گو دوزخ هم که بروه من قطعی همین هرگز جدا نمیشم که حقیقتا مجاهد حقیقی همین مرد است. پیغمبر گفته بود که او ای جماعت جدا شده است و همون آدم های چکه چکه را بیچاره ها گرفته گیره میکشه اهل ناره. اکنون دوام سخن پیغمبر را گوش کنید. میگه فخرج معه فكلما وقف معه و اذا اسرع. این مرد که گو قطیش ابدی جدا نمیشم، آن مرد شمشیر میگرفت میدوید، این هم قطیش میدوید، میشش دم میگرفت و هم دم میگرفت. اخیر کار به همین درجه رسید که میگویند همون مرد در بدنش جراحت پیدا شد. انا جرح رجل جرحا شدیدا، یک مرد اوس زدش بدور، نیمی تنش جراحت ریخت. با چکا کرد؟ فاستعجل بسیفه بالارض و زبابه بین ثدیه تحامل علی سیف فقتل نفسه. دید که بسیار یارش و زمین است،
همون شمشیرش از رانش کشید، در زمین زد، نوک نیزه را در همینجای خودش طوری کرد، خودش گیجید، در جاش مرد. اما مرد در جاش مرد. این مردی که دایم قسم خور قطعی همه حرکت میکنم، این مرد چکا کرد؟ گشت پیش رسول الله من فقال، سن پیغمبر دید، آب دیدش برآمد، گفت اشهد انک رسول الله، اشهد انک رسول الله، گواهی میدهم که تو پیغمبری بر حقی، سخنهای تو همه حقا. پیغمبر حیران شد که این مرد چی میگوید؟ قال و ما ذاک، این چی گپ است؟ چی میخواهی؟ گفت اما مردی را که گفتی از اهل نار، مردم بسیار این کلمه وزمین آمد، ناخوش آمد. من گفتم قطعی در طلب این میروم. این مرد جراحتناک شد، حتی حال رم خداوند راضی نبوده، خودش به دست خودش کشت، دوزخ رفت. انا بفهمده معنای گپ را ای هموطن، هم برادر بفهم. برای همین است که رسول الله فرمودن ان الرجل لا يعمل عمل اهل الجنه فيما يبدو للناس. انسان است که عمل جنتی کرده ایستاده است، در نظر ظاهری، در نظر مردم بسیار مردی نیک و عابد است، لیکن و هو من اهل النار، و حالا آنکه او دوزخی است. مرد است که عمل دوزخی میکند، یک کارایی که انسان را به دوزخ میبرد، همو کارا را کرده ایستاده است، لیکن و هو من اهل الجنه، و حالا که او اهل جنت است. انما الاعمال بالخواتیم، گفتن پیغمبر. اخیری کار معتبر است. آیا تو ای مسلمان یک انسان هستی که خیلی خیلی در جوانیش بی‌ادب است، خیلی خیلی، لیکن یک روز میبینی یک مرد عابد است که به یگان کس کار نداره، آب دیده بینه، از کارهای کردگیش پشیمانی مینه، میگه خدایا دهنم حرام کردم، فساد کردم، امروز غضب تو در بالای من یک نیا توبه کردم. با همون توبه منبره میروه، پاکیزه منبره میروه. یک کسی را میبینی در اول بسیار بسیار مرد خوب است، مردم در تعریف و توصیف و آکازا بسیار نظر میکنی که قریب او برتر رفته است که تغییر یافت، همه انواع گناه او پیدا است، همو تا به همون راه شقاوت منبره دوزخ میروه. بنابراین پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم گفتن اعتبار اخیری کار است. خداوند اخیری کار همه ما و شما را به خیر بیارد. خدایا از این اعمال خودکشی و این فعل بدی، اخلاق غیر دینی، خداوند وطن ما را خدا نگه بدارد. حضرت جابر